یا می توانم کفاره قضای روزه ماه رمضان را به برادرم که قصد ازدواج دارد و برای این امر به آن نیازمند است بپردازم؟ ببینید، کفاره و فدیه اینا اطعامه، یعنی قضا دادن به فقیره، و باید اگر پولی داده میشه اینا خرج اطعام بشه، خرج قضای فقیر بشه. بنابراین اگر برادر شما فقیر، مستمند، نیازمند، شما این پول را میتونی به او بدی، اما به شرط اینکه خرج قضا بکنه. یعنی اگه پول نون میدی، خرج نونش بکنه. اگه پول برنج دادی، مثلا برنج باش بخره، قضا باش بخره، باید خرج قضا بشه. اما اینکه مثلا برادرم میخواد ازدواج کنه و من پول کفاره و فدیه رو به او بدم تا اینکه هزینه ازدواجش را به صلاح تأمین بکنه، نه، این کفایت نمیکنه. یعنی این که اگر شما بهش این پول را دادی و او خرج ازدواج و خرج به صلاح هزینه ازدواج را پرداخت کرد، این کفایت نمیکنه از کفاره شما، و شما مجبورید که بار دیگر فدیه و کفاره را بدی. لذا ما میگیم که اگر شما پول را به یک فقیری میدید به عنوان اینکه کفاره باشه و پول نون باشه، باید مطمئن باشید که این با این پول نان میخره، غذا میخره. اما اگر مطمئن نیستید و این فقیر برداره این پول را بره قرض خودش را بده یا اینکه جای دیگری هزینه بکنه، خرج بکنه، مصرف بکنه، این کفایت از کفاره شما را نخواهد کرد و شما مجبورید که بار دیگر پول فدیه و کفاره را پرداخت بکنید. پس این نکته خیلی مهمه و توجه داشته باشید که این پول فدیه و کفاره روزه باید باید خرج قضا و یا نان فقیر بشه، و اگر خرج جای دیگر بشه این کفایت نخواهد کرد. بگه من میخوام قرض برادرم را بدم، من میخوام وسیله برای برادرم بخرم، این کفایت نمیکنه و به عنوان کفاره نخواهد بود و باید برای کفاره بار دیگر پول پرداخت کرد.